دوستان عزیز سلام، به کانال آشپزی با زیبا خوش اومدین. امروز میخوام دستور پیتزا با سس مخصوصش رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. 2 تا پیاز رو کمی خرد میکنم. گوشت مرغ رو داخل قابلمه گذاشتم که من از رون مرغ استفاده میکنم چون نرمتر و طعم بهتری داره. بهش پیازها رو که قبلا خرد کردیم اضافه میکنم. 1 قاشق مربا خوری نمک و 1 قاشق مربا خوری زردچوبه میریزم تا بوی زخم گوشت رو بگیره و بهش اونقدر آب جوش اضافه میکنم تا کمی روی گوشت رو بپوشونه. درشو میذارم و به مدت 1 ساعت با شعله کم میذارم تا بپزه. با چنگال تست کنید. اگه چنگال داخلش فرو رفت و گوشت از هم باز شد یعنی پخته شده. داخل یه ظرف دیگه بریزین و اجازه بدین تا سرد بشه. بعد گوشت‌ها رو ریش ریش کنین. برای درست کردن سس پیتزا 30 گرم ریحان رو کمی خرد میکنم و داخل مخلوط کن میریزم. نصف فلفل تازه رو خرد میکنم و به مواد اضافه میکنم. پنج حبه سیر رو خرد میکنم و داخل مخلوط کن میریزم. یه دونه کنسرو گوجه خرد شده رو که پوستش گرفته شده و 1 قاشق ربع اضافه میکنم. بعد ادویه‌مون رو میریزم. آویشن، نمک، فلفل سفید، فلفل سیاه، پاپریکا، اگه اسموک باشه بهتره و اورگانو رو اضافه میکنم. با مخلوط کن کامل مواد رو میکس میکنیم. توی این سس حتما از آویشن و ریحان استفاده کنین چون طعم بی‌نظیری به سستون میده. حتما امتحانش کنین. سسمون رو داخل قابلمه ریختم و وقتی از کناره ها شروع به جوشیدن کرد 1/3 لیوان روغن میریزم. اگه روغن زیتون باشه بهتره. یکم هم میزنیم و بعد درشو میذارم تا با شعله کم 10 دقیقه بپزه. الان برای مواد روی پیتزامون یه دونه پیاز رو خلال میکنم. بعد 2-3 تا قارچ رو خلال میکنم و کمی فلفل دلمه و گوجه رو هم نگینی خرد میکنم و کنار میذارم. بعد خمیر پیتزامون رو من از قبل آماده کردم. روی خمیرمون رو با چنگال میزنم تا سوراخ بشه و باعث بهتر پخته شدن خمیر بشه. بعد از همون سسمون روش میریزم و کامل پخشش میکنم. فقط خیلی به لبه های خمیرتون سس رو نزنید. بعد روش رو با پنیر پیتزا یا پنیر موزارلا کامل بپوشونید. حالا گوشت مرغ رو که قبلا پختیم روی سس میریزم. سعی کنید همه مواد به طور یکسان
به همه جای پیتزاتون برسه. دوستان دقت کنین توی این قسمت مواد رو با دستتون فشار بدین تا مواد به هم بچسبه و بعد از پخته شدن از روی خمیرتون نریزه. یکم پیاز خلال شده رو روش میریزم و بعد دوباره روش پنیر پیتزا میریزم. روی پنیرمون قارچ ها رو میچینم و کمی فلفل دلمه و گوجه رو هم اضافه میکنم و روش رو کمی با آب اسپری میکنم. این کار رو حتما انجام بدین، باعث میشه پنیرتون بیشتر کش بیاد. دوستان عزیز، موادی مثل قارچ، فلفل دلمه، گوجه رو حتما در آخرین مرحله اضافه کنین تا آب مواد از رو تبخیر بشه و داخل پیتزاتون آب نندازه. من چند تا پیتزای کوچیکه میخوام درست کنم. از قالب کلوچه استفاده میکنم. داخل قالب رو با روغن چرب کردم تا خمیر به قالب نچسبه. بعد خمیر رو باز میکنم و داخل قالب میذارم. بعد موادمون رو به همون ترتیب داخلش میذارم. اول سس، بعد پنیر، بعد گوشت، پیاز و باز هم پنیر و در آخر هم قارچ، فلفل دلمه، گوجه رو میذاریم و بعد روش با آب اسپری میکنیم. فرمون را که از نیم ساعت قبل در دمای 250 درجه گرم کردم میذارم. من دماشو از پایین و بالا روشن کردم و پنکه فر رو هم روشن کردم تا گرما به همه جای فر به طور یکسان پخش بشه. بفرمایید دوستان، پیتزای مرغ و قارچ ما حاضر شده. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک کنید و کانال ما را سابسکرایب کنید و برای دوستانتون به اشتراک بذارید.